نام خدا. به یکی از مباحث مهم و کلیدی تحت عنوان معرفی اقتصاددانان مشهور جهان شما عزیزان را خوش آمدید میگویم. وقتی ما تاریخ علم اقتصاد را بررسی کنیم باعث میشه ما فهم بهتری از مبانی علم اقتصاد داشته باشیم و این سبب میشه که جامعه ما از فقر اندیشه نجات پیدا کنه و موضوعاتی که ما در جامعه با آن روبرو میشویم میتوانیم بهتر و خوبتر تحلیل و بررسی نماییم. بر این اساس در سلسله مباحثی تحت عنوان معرفی اقتصاددانان مشهور جهان و بررسی زندگی نامه و نظریات دانشمندان اقتصاد خواهم پرداخت. و حال در اولین جلسه و اولین مبحث ما به بررسی و نظریات و زندگی نامه یکی از اقتصاددانان مشهور علم اقتصاد به نام آدم اسمیت میپردازیم. قبل از این که بخواهیم زندگی نامه و نظریات آدم اسمیت را بیان نماییم به چند سوال توجه داشته باشید. آیا میدانید پدر علم اقتصاد کیست؟ آیا میدانید علم اقتصاد به شکل منسجم و دانشگاهی از چه زمانی شکل گرفت؟ آدم اسمیت یک اقتصاددان است یا یک فیلسوف اخلاقی؟ آدم اسمیت واقعاً کیست؟ منشأ اصلی ثروت از نظر اسمیت چیست؟ آدم اسمیت از جمله پیروان کدام مکتب اقتصادی می باشد؟ شما در ختم این مبحث توانایی این را خواهید داشت که به این سوالات پاسخ مثبت ارائه نمایید. پس با من همراه باشید. علم اقتصاد نسبت به سایر علوم یک علم جدید و نوپای به حساب می آید که به شکل درست و اساسی آن از زمان آدم اسمیت توسط کتاب ثروت ملل آن شکل گرفت. بعد از تألیف کتاب ثروت ملل به شکل یک علم منسجم و نظاممند پا به عرصه علوم دانشگاهی گذاشت. آدم اسمیت در سال 1723 در اسکاتلند در شهر کرکالدی در نزدیکی ادینبورگ انگلستان متولد شد. پدر وی که نام پدرش هم اسمیت بود و یکی از جمله مأموران تفتیش گمرکی به حساب می آمد، قبل از تولد آدم اسمیت وفات نمود و اسمیت ادامه زندگی را همراه مادرش سپری کرد. آدم اسمیت دروس ابتدایی را در کرک کالدی در همان منطقه تولدش در واقع سپری نمود و در سن 14 سالگی به دانشگاه گلاسکو راه یافت. اسمیت در دانشگاه گلاسکو تحت نظر فرانسیس هاتسون در رشته فلسفه و اخلاق به تحصیل می‌پردازد و او در دانشگاه گلاسکو با دیوید هیوم آشنا میشه و با آشنایی با نظریات دیوید هیوم رابطه صمیمی و دوستی همراهش برقرار میکنه. اسمیت پس از ختم دوره 3 ساله تحصیلات در دانشگاه گلاسکو توسط یک بورسیه که برای او فراهم میشه چانس رایابی به دانشگاه آکسفورد برای او برابر میشه و این بورسیه در مدت 11 سال باید آدم اسمیت در اونجا به تحصیل بپردازه، ولی آدم اسمیت بنابر مشکلات عقیدتی و فکری که با شخصیت‌های دانشگاه آکسفورد داره بیشتر از 6 سال نمیتونه در آنجا دوام بیاره و در واقع دانشگاه آکسفورد ترک میکنه و اسمیت به شهر خود برمیگرده و او پس از بازگشت از آکسفورد قصد تدریس در دانشگاه را داره که تقریبا در مدت 5 سال شرایط تدریس در دانشگاه گلاسکو در رشته منطق و فلسفه برایش فراهم میشه و آدم اسمیت
1 سال بعد از این که در دانشگاه اسکاتلند به حیث استاد قبول میشه، میتونه جای استادش فرانسیس هاچسون را که خالی بود بگیره و بعدها به ریاست دانشگاه گلاسکو میرسه. اسمیت در سال 1764 اولین کتاب خود را نظریه احساسات اخلاقی را تألیف نمود و بعد از نشر این کتاب اسمیت از شهرت بسیار زیادی برخوردار میشه و مدت بعد از این که در دانشگاه گلاسکو ریاست و مصروفیت تدریس اینا رو داره، از دانشگاه گلاسکو استعفا میده و به پیشنهاد یکی از بزرگان و مقام‌های اسکاتلند که از او دعوت میکنه تا پسر او به شکل خصوصی تدریس کنه، آدم اسمیت پیشنهاد او را قبول میکنه و آدم اسمیت به مدت 3 سال همراه بوکلو پسر یکی از مقام‌های اسکاتلند همراه می باشه و به قاره اروپا میره و در این آنجا اسمیت با چهره‌های سرشناسی مانند تورگو، ژان ژاک روسو، ولتر آشنا میشه و پس از ختم سفر 3 ساله در سال 1766 در کرکالدی مشغول به نوشتن کتاب معروف و بزرگ خود که دنیای اقتصاد را متحول میکنه. در سال 1776 به مدت 12 سال که اثر دوم خود همان ثروت ملل را تألیف میکنه و پس از نشر کتاب ثروت ملل آدم اسمیت به یک شهرت بسیار زیاد دست پیدا میکنه. به این کتابش به زبانهای مختلف جهان از جمله دنمارکی، فرانسوی، آلمانی و چاپ میشه و این کتاب باعث میشه که اسمیت لقب پدر علم اقتصاد کسب کنه. اسمیت با نشر این کتاب یک مکتب فکری اقتصاد سیاسی جدید را پایه‌گذاری میکنه که بعدها به مکتب کلاسیک مشهور میشه. اسمیت پس از 2 سال از تألیف کتاب ثروت ملل خود مقام ریاست کل گمرکات اسکاتلند میرسه و بعد از مدت زمانی در اثر بیماری در سال 1790 وفات میکنه. اسمیت قبل از وفات خود تقریبا نیمی از ثروت خود برای فقرا توزیع میکنه و نظریات و ایده هایش را برای ما به جا میگذاره. از اسمیت در واقع 2 اثر یا 2 کتاب به جا مانده. یکی نظریه احساسات اخلاقی که در سال 1764 تعریف شده و دیگری ثروت ملل می باشه که در سال 1776 تألیف شده که ما در اینجا به صورت مختصر و کلی و محتوای کتاب نظریه احساسات اخلاقی و ثروت ملل میپردازیم. در کتاب نظریه احساسات اخلاقی که از جمله اولین اثر بزرگ اسمیت میباشه، اسمیت در اینجا به شرح و نقد عقاید افلاطون، ارسطو، هابز، لاکس میپردازه و عقاید خود را در این کتاب بیان میکنه. در واقع این کتاب نشان میده که اسمیت بر تاریخ فلسفه نظری و اخلاقی تسلط داره و اسمیت در کتاب نظریه احساسات اخلاقی به دنبال جوهری بود که به نظام جامعه بشری نظم بده و اسمیت در این کتاب جوهر را در حس خیرخواهی بشر پیدا میکنه و به این نتیجه میرسه که حس خیرخواهی بشر مایه نظم و انسجام امور جامعه میباشه. ثروت ملل یکی دیگر از کتاب‌های آدم اسمیت و آثار او میباشه که به جا مانده از آدم اسمیت و در این کتاب
اسمیت علاوه بر میراث فلسفی و اخلاقی که از گذشتگان میبره، همچنان میراث اندیشه های اقتصادی متفکران پیش از خود را نیز کسب میکنه که در این کتاب آنها را بیان میکنه. میراث تفکر اقتصادی که به اسمیت رسید در 3 جریان عمده فکری خلاصه میشه. اول، جریان تفکر اقتصادی مرکانتیلیستی که از بزرگان آن میتوان به توماس مان و ژان باتیست کولبر اشاره نمود. دوم، تفکر فیزیوکراسی که از بزرگان آن میتوان به فرانس واکنا و رابرت تورگو اشاره کرد. سوم، اندیشه های پراکنده متفکران چون دیوید هیوم، ویلیام پیتی، مانویل و نیز اندیشه های اقتصادی کلیسایی مانند توماس آکویناس و پیشینیان آنها بود که میراث فکری اسمیت را در واقع تشکیل میداد. با استفاده از چنین زمینه فکری بود که اسمیت به تألیف اثر خود همان ثروت ملل میپردازد. کتاب ثروت ملل تحلیل جامع یک اقتصاد سرمایه‌داری آزاد می باشد. در این کتاب آدم اسمیت مرزهای اقتصاد را تا حوزه‌های دیگر علوم مانند علوم سیاسی و حتی مردم شناسی گسترش میده. در سراسر کتاب ثروت ملل 3 اصل اساسی مشاهده میشه. 1. تقسیم کار، آزادی بشر، تلاش برای کسب منافع عمومی جامعه. در قسمت تقسیم کار که در سلایدهای بعدی آن را به صورت کلی و جامع توضیح خواهم داد، در قسمت آزادی بشر اسمیت معتقد می باشه که سیاست‌های اقتصادی نباید به میل اشخاص و یا یک قشر خاص بستگی داشته باشه، بلکه باید منافع ملی در نظر گرفته بشه. و در قسمت اصل سوم که تلاش برای کسب منافع عمومی جامعه می باشه، اسمیت به این عقیده که منافع عمومی جامعه از طریق اقتصاد آزاد به دست می آید. در این قسمت به نظریات اسمیت به شکل کلی و مختصر می پردازیم. از جمله نظریاتی که اسمیت در کتاب ثروت ملل بیان میکنه، از او جمله یکی از نظرهای از او در مورد تولید می باشد. اسمیت برای اولین بار با اهمیت دادن به نیروی کار از توانایی و قدرت انسانی به عنوان یک منبع ثروت اقتصادی یاد میکنه. این دیدگاه اسمیت باعث میشه که دانشمندان دیگر نیز این موضوع را جدی گرفته و اهمیت بیشتری به این موضوع بدهند. اسمیت در مقابل فیزیوکرات ها و مرکانتیلیست ها که در واقع مرکانتیلیست ها منبع اصلی ثروت را فلزات گرانبها همان طلا و نقره میدانستند و فیزیوکرات ها منبع اصلی ثروت را زمین میدانستند، اما در مقابل اسمیت منبع ثروت را نیروی کار در نظر میگیره و او بر این اعتقاده که زمین و فلزات گرانبها بدون کمک و همکاری نیروی کار قادر به تولید کالایی نمی باشند. نظریه بعدی آدم اسمیت که در کتاب ثروت ملل ذکر شده تقسیم کار می باشد. اسمیت معتقده که نیروی کار زمان در جریان تولید مؤثر می باشد که تقسیم کار وجود داره و یکی از مثالهای معروف و مشهور آدم اسمیت که در مورد سنجاق می باشه، در این مثال آدم اسمیت میگوید فرض کنید که در یک کارخانه اگر و آن هم کارخانه سنجاق سازی باشه، اگر تقسیم کار وجود داشته باشه و هر فرد یک کار مشخص در این کارخانه انجام بده، در این صورت امکان داره که 10 کارگر در جریان روز 48,000 سوزن تولید کنند. اما در صورتی که تقسیم کار وجود نداشته باشه، شاید هر فرد توانایی تولید بیش از 20 سوزن را در جریان روز نداشته باشه. در واقع
اسمیت بیان میکنه که تقسیم کار سبب افزایش بهره‌وری و مهارت نیروی کار می شود. و نظریه بعدی آن در مورد نیروی کار مولد و غیر مولد می باشد. اسمیت نیروی کار مولد را عبارت از کارگرانی که مثلا در یک مزرعه و یا در یک شرکت کار میکنند در نظر گرفته و در مورد اینها فرض میکنه که نیروی کار مولد مانند یک کالا می باشد و اسمیت در اینجا بیان میکنه که کارگران نقش و مؤثریت در فرایند تولید دارند و در واقع در فرایند و جریان تولید تاثیرگذاری دارند. اما پیشخدمتان، نوکران، صفاکاران را در لیست خدمات قرار میده و نه تنها از اونا نامی نگرفته بلکه میگوید که اینها در فرایند تولید و جریان تولید تاثیرگذاری ندارند. ارزش مبادله یکی از نظریه های دیگر آدم اسمیت می باشه که اسمیت ارزش مبادله کالاها را ناشی از دو چیز می دانه، یکی کمیابی و دیگری کار. به صورت طبیعی کالاهایی که دارای ارزش استفاده زیادی هستند به صورت عموم از دید تبادله دارای ارزش کمی می باشند. شما فرض کنید در یک مثال الماس و آب را در نظر بگیرید. آب که مایه حیات و از جمله موردهای پر استفاده بشر می باشد دارای ارزش مبادله کم، ولی الماس که دارای استفاده محدود می باشد از جمله کالای کمیاب و دارای ارزش مبادله بالا می باشد. در حقیقت ارزش بالای الماس مربوط به کمیابی آن می باشد و ارزش پایین آب مربوط به فراوان بودن آن می باشد. و یک دیگر از موضوعاتی که آدم اسمیت میگوید که به کالا ارزش مبادله می بخشد عبارت از کار می باشد. اسمیت اعتقاد به این داره که ارزش واقعی هر کالا برای کسی که بخواه آن کالا را به دست بیاره برابر با رنج و زحمتی که برای به دست آوردن آن کشیده است. و موضوع بعدی توزیع ثروت می باشه که در نظریه توزیع ثروت سه عامل از نظر اسمیت نقش داره، یکی دستمزد، بهره و اجاره زمین. مزیت مطلق. برای اینکه نظریه مزیت مطلق آدم اسمیت را بهتر درک کنیم ابتدا باید مزیت را از نظر اسمیت تعریف کنیم. از نظر اسمیت مزیت عبارت از توانایی تولید یک یا چند کالا با بهترین کیفیت نسبت به سایر تولید کنندگان می باشد. اسمیت در نظریه مزیت مطلق بیان میکنه که کشورهایی که در تولید یک کالا دارای مزیت می باشند باید آن را تولید کنند و در کالاهایی که دارای مزیت نمی باشند صرف نظر کرده و از تولیدات سایر کشورها که دارای مزیت می باشند استفاده کنند که با رعایت مزیت مطلق میگوید که قیمتها پایین آمده و رفاه مردم در استفاده و خرید کالاها بیشتر می شود. رشد اقتصادی. اولین نظریه رشد اقتصادی در مکتب کلاسیک که آدم اسمیت هم از جمله اقتصاددانان مکتب کلاسیک می باشد، اسمیت پروسه رشد اقتصادی را در نظام سرمایه‌داری می بینه و از نظر وی سرمایه‌داری منابع تولید را در بهترین حالت مورد استفاده قرار میده. همچنان باعث رشد و پیشرفت اقتصادی میشه.
از نظر اسمیت رفاه اقتصادی به ظرفیت و توانایی تولیدی بستگی دارد و ظرفیت تولیدی هم به انباشت سرمایه و در نهایت تقسیم کار وابسته می باشد. دست نامرئی یکی دیگر از نظریه های مشهور و معروف آدم اسمیت می باشد. اسمیت اعتقاد داره که در اقتصاد بازار آزاد و بدون دخالت دولت بازار خود به خود عرضه و تقاضا را تنظیم نموده و در حالت رقابت کامل وضعیت پیش آمده را یکسان برابر میکنه. در نظام بازار آزاد نیاز افراد سبب ایجاد تولید میشه که از نظر اسمیت این دست نامرئیه که فرد نیازمند را به سوی تولید مجبور میکنه و هیچ نیازی به دخالت دولت مبنی بر مجبور ساختن به تولید کالای مشخص نیست. در این نظریه اگر صاحب بنگاه کالا را گران بفروشه و یا قیمت به فروش برسانه، در این صورت سبب میشه که بنگاه‌ها وارد تولید این کالای مشابه شده و در نتیجه زیاد شدن این کالا قیمت‌ها کاهش پیدا کنه که در واقع از نظر اسمیت این دست نامرئیه که سبب کاهش قیمت می شود. اسمیت همچنان در مورد نقش دولت چند نظریه و چند وظیفه برای دولت تعیین میکنه. اسمیت برای دولت در واقع 3 وظیفه تعیین میکنه. 1. ایجاد شرایطی که از طریق آن دولت امنیت خارجی کشور را تأمین کند. 2. تأسیس و اداره سازمان‌هایی که امنیت داخلی کشور را تأمین کند. 3. تولید برخی از کالاهای عمومی و فراهم آوردن خدمات اجتماعی که بخش خصوصی توانایی تولید آن را نداشته باشند. و حال در آخرین مورد به بررسی انتقادهایی که دانشمندان علم اقتصاد از نظریات آدم اسمیت کردن میپردازیم. گرچه انتقادهای بسیار زیاد در مورد نظریه ارزش مبادله آدم اسمیت و خیلی نظریاتش وجود داره، ولی ما مشخصاً در اینجا 2 مورد از نظریات آدم اسمیت که توسط دانشمندان معاصر و دانشمندان گذشته علم اقتصاد مطرح شده بررسی میکنیم. یکی از او جمله آلفرد مارشال که از جمله اقتصاددانان برجسته قرن 19 و بنیانگذار دانشکده اقتصاد دانشگاه کمبریج می باشه، از تعریف‌های اقتصاد آدم اسمیت انتقاد میکنه. اسمیت اقتصاد را علم بررسی چگونگی ثروت میدانه و او بیشتر بر کسب ثروت تاکید داره، در حالی که مارشال میگوید هدف از اقتصاد رفاه انسان بوده و ثروت وسیله برای رسیدن به رفاه و آسایش انسان می باشد. و دانشمند بعدی جوزف استیگلیتز می باشه که از جمله اقتصاددانان معاصر آمریکایی و یکی از منتقد شدید نقش و سیاست‌های صندوق بین‌المللی پول و بانک‌های جهانی می باشه و یکی از جمله برندگان جایزه نوبل می باشه. وی از دست نامرئی اسمیت انتقاد نموده و میگوید که دلیل این که دست نامرئی دیده نمی شود به این معناست که اصلا دست نامرئی وجود ندارد. خب در اینجا اولین بحث از مباحث معرفی اقتصاددانان مشهور جهان به اتمام رسید و امیدوارم که مؤثر بوده باشد. برای همه شما عزیزان آرزوی موفقیت دارم و تا جلسه بعدی خدا نگهدار همه شما دوستان.